به درودی دل خود گرم کنیم و چه زیباست کنار یاران. شعر مست و هوشیار، سراینده پروین اعتصامی، دیوان اشعار. محتسب مستی به ره دید و گریبانش گرفت. مست گفت ای دوست این پیراهن است، افسار نیست. گفت مستی زان سبب افتان و خیزان می روی. گفت جرم راه رفتن نیست، ره هموار نیست. گفت می باید تو را تا خانه قاضی برم. گفت رو صبح آی، قاضی نیمه شب بیدار نیست. گفت نزدیک است والی را سرای آنجا شویم. گفت والی از کجا در خانه خمار نیست. گفت تا داروغه را گوییم در مسجد بخواب. گفت مسجد خوابگاه مردم بدکار نیست. گفت دیناری بده پنهان و خود را وارهان. گفت کار شهر کار درهم و دینار نیست. گفت از بحر غرامت جامت بیرون کنم. گفت پوسیده است جز نقشی ز پود و تار نیست. گفت آگه نیستی کز سر در افتادت کلاه. گفت در سر عقل باید بی کلاهی عار نیست. گفت می بسیار خوردی زان سبب بی خود شدی. گفت ای بیهوده گو حرف کم و بسیار نیست. گفت باید حد زند هوشیار مردم مست را. گفت هوشیاری بیار اینجا کسی هوشیار نیست.